سلام رفقا، امیدوارم حالتون عالی باشه. مستر سیگنال هستم. مرسی که دوره مقدماتی رو پیگیری کردین، آموزش دیدین. برای بعضیاتون تکراری بود چون آموزش دیده بودین، ولی برای خیلیا هم این دوره کاربردی و جدیدی بود و تونستن استفاده کنن. الان میخوام راجع به دوره EST صحبت کنم و این ویدیو مقدمه و معرفی دوره EST که قراره چه اتفاقی بیفته، چه چیزی رو آموزش ببینید و سیستم آموزشی به چه صورته و هدف ما چیه، تارگت ما چیه. حتما این ویدیو رو تا انتها ببینید چون میدونم به درد خیلی ها میخوره، چه اونایی که تازه شروع کردن و چه اونایی که قبلا آموزش دیدن، استراتژی دارن، تجربه تو بازار دارن، ولی هنوز یه جاهایی دارن لنگ میزنن، اون نتیجه خوبه رو نگرفتن. این دوره یه دوره فوق‌العاده‌ایه که به درد خیلی ها میخوره. ادامه ویدیو همراه من باشی که خیلی اتفاقات مهمی قراره بیفته. خب من یه تغییر کوچولو هم روی این نوره دادم، آوردمش این ورتا، فکر کردم برای تصویرمون قشنگتر بشه، بچسبه به این پنلا. خب بچه تو دوره EST هدف اصلا چی شد که این دوره رو من تصمیم گرفتم بسازم؟ قرار بود دوره پیشرفته رو براتون بذارم که همونجور که داخل استوریا اعلام کردم، باهاتون چند بار صحبت کردم. بچه‌ای که پیج اینستاگرام من دارن، اگر پیج اینستاگرام ندارین و از یوتیوب دارین فقط منو دنبال میکنین، حتما پیج اینستاگرام فالو کنین چون من اطلاعات خیلی مهمی رو اونجا بهتون میدم. و راجع به دوره پیشرفته صحبت کردم که یه پروژه سنگینیه که بخوام اون چیزی که واقعا دلم میخواد رو بهتون ارائه بدم. پروژه سنگینیه و احتمال داره حتی بیشتر از 30 قسمت بشه. ضبطش، ادیتش، همه چیزش زمان بره و حتی دکور مناسب خودش رو میخواد. خیلی اتفاقات باید بیفته و الان نمیتونم اونو به دستتون برسونم. تو این فکر بودم که خب چی کار میتونم بکنم. تو همین فاصله که داشتم به قول معروف فکر میکردم که چه کاری از دستم برمیاد براتون انجام بدم. خب دایرکتاره که بررسی میکردم، حجم عظیمی از پیام ها راجع به این بود که دوره مقدماتی رو یا ما گذروندیم، دیدیم از طریق آموزش های خودت، یا اینکه ما اینا رو بلدیم، ما چیزای پیشرفته تر، اون فوت کوزه‌گری، اون اتفاقات، چیزی که خیلی نمیگن یا مثلا هر جایی پیدا نمیشه، اونو ما چجوری بتونیم پیدا کنیم، اونا رو بیا آموزش بده. خب برای این مسئله من باید اول میدونستم که مشکل اصلی کجاست، شما چرا نتیجه نمیگیرید. یه سری از موارد بستگی به مباحث اون روانشناسی خود تریدرها و لایف استایلشون داره، یه سری دیگه به مدیریت سرمایه مربوط میشه که اینا دوتا بخش خیلی مهمه که برای هر کدومش میشه اصلا یه فصلی رو ایجاد کرد و راجبش تولید محتوا کرد، آموزش داد که من تصمیم دارم این کار حتما براتون انجام بدم، ولی کلا توی یه بخش دیگه ای میشه. و این کاری که الان قراره انجام بدیم کاملا تکنیکالیه. یعنی ما اگر مدیریت سرمایه و بحث روانشناسی رو بذاریم یه طرف دیگه تکنیکالی فقط بخواد این موضوع پیش بره، میرسیم به یک نقطه واحد برای همه تریدرها. همه ما با 3 تا چیز سر و کار داریم: نقطه ورود، حد ضرر و نقطه خروج یا همون تارگتمون. این 3 تا رو ما به عنوان یک تریدر باید بتونیم خوب ست کنیم، به بهترین شکل ممکن ست کنیم. و اگر این اتفاق نیفته یا بد بیفته، ما یا ضرر میکنیم یا موفق نیستیم. بالاخره ما ضرر رو داخل بازار داریم، 100% نیستیم، اما باعث میشه که رشد حسابمون به مشکل بخوره، به درآمد نرسیم، برآیندمون منفی باشه. و این 3 تا عامل همون چیزیه که ما بهش نیاز داریم. نمیشه بگیم من نقطه ورودم رو خوب میذارم، حالا استاپم یا مثلا تارگتم مشکل دارم، یا استاپم رو خوب میذارم، نقطه ورودم زیاد جالب نیست، یا مثلا تارگتم جالب نیست. این 3 تا رو باید مچ کنیم، قشنگ چفت بشن. حالا تو قسمت ساخت استراتژی بهتون آموزش میدم که اصلا این 3 تا رو ما چجوری باید کنار هم دیگه بذاریم. ولی این 3 تا خیلی مهمه. تا حالا من ندیدم کسی بیاد مثلا روی نقطه ورود آموزش بده،
روی استاپ گذاری آموزش جدا بده، روی تارگت گذاری آموزش جدا بده که چی کار کنیم اینا رو بهتر بذاریم. ستاپ معاملاتی داریم که مثلا با این ستاپ ترید کنی، استاپ اینجا، نقطه ورود اینجا و تارگتمون هم اینجا. اما اینکه ما تو استراتژی شخصی خودمون، تو معاملات خودمون، سبکی که داریم کار میکنیم، چطوری بیایم اینا رو بهبود ببخشیم. هدف این دوره اینه چطوری ما میتونیم کیفیت معاملات رو ببریم بالاتر، یعنی نقطه ورود بهتری داشته باشیم، حد ضرر بهتری داشته باشیم و تارگت های بهتر و نتیجه این میشه وین ریت بهتر و ریوارد بهتر. یعنی این دوره رو من انتظار دارم وقتی تموم کردین و کامل دیدین با تکنیک هایی که بهتون آموزش میدم نقطه ورودای بهتری داشته باشین، استاپ های بهتری داشته باشین، کمتر استاپ بخونین، استاپ با کیفیت تری داشته باشین و تارگت های مناسب داشته باشین. حالا بستگی به هر استراتژی متفاوته که چه ریواردی رو بتونه بگیره، ولی نکته مهم اینه که ما تقویتش میکنیم. مثل یک فردی که میره باشگاه بدنسازی بازوشو تقویت میکنه، سینه رو تقویت میکنه، سرشونه، پا، شکم، بدن رو میسازه. ما میخوایم کل این پکیج رو بیایم قشنگ بسازیم، نه که یه تیکه رو فقط بیایم درست کنیم. پس هدف این دوره رو متوجه شدید. برای اینکه بهترین بازدهی رو داشته باشی من همه شرایط رو در نظر گرفتم. مشکلات اینترنت داخل ایران رو در نظر گرفتم، حجم مطالب رو در نظر گرفتم، اینکه چجوری ساده تر بتونم بیان کنم که خیلی سریع. میدونید یه سری آموزش ها خیلی میپیچونن، خیلی تایم میگیرن، خیلی باید فکر کنی ببینی چه اتفاقی افتاد. اینکه بیان این فرمول رو بهت بدن بگن برو اجرا کن نتیجه بگیر، این نیست. خیلی از آموزش ها متاسفانه این شکلی نیست. حالا به چه دلیل من نمیدونم، هر شخصی بالاخره هر مدرسی یه سبکی داره برای آموزش دادم. من سعی میکنم تا جایی که میشه لقمه رو آماده کنم و بدم دستتون، بگم برید اجرا کنید، به این صورت باشه. و برای این دوره هم همین کارو کردم. مطالب اومدم قسمت بندی کردم، پارتیشن بندی کردم، حالا به قول معروف تیکه تیکه کردم که بتونیم ویدیوها رو داخل تایمای کوتاه بسازیم، خیلی سریع بریم به نتیجه برسیم. این نقطه A، این نقطه B این نقطه A، این نقطه B. مسیر رو ساده کنیم، سریع نتیجه بگیرید، کاربردی باشه. این دوره زمونه جوری نیست که بخوای بگی حالا من وقت بذارم، زمان خیلی زود داره میگذره. یعنی ما باید سریع به نتیجه برسیم، نمیتونیم وقتمون رو زیاد هدر بدیم. ممکنه ما از یک مسیری از نقطه A به B بریم داخل 1 ساعت بریم، ولی یه مسیری هست که میتونیم 5 دقیقه اینو بریم، چرا نریم؟ وقتی میتونیم این مسیر 5 دقیقه رو بریم چرا نریم؟ صحبت من اینه، نیاییم مطالب رو بپیچونیم و بخوایم بگیم ما خیلی خفنیم یا هر چیزی بیایم طولانیش کنیم، یا حالا به خاطر بحث نمیدونم واچ تایم و فلان اینجور داستانه. اصلا من دنبال همچین چیزی نیستم. من دنبال آموزش کاربردی ام و دوست دارم مفید و به بهترین شکل ممکن که بتونی استفادهش کنی به دستتون برسه. این هدف منه که ساده و کاربردی به دستتون برسه این دوره. و کاری که کردم 16 تا تکنیک براتون آماده کردم. 16 تا تکنیکه، یعنی توی هر قسمت یه تکنیک رو بهتون آموزش میدم. این که بهتون میگم تکنیک یعنی شما توی هر استراتژی میتونید استفاده کنید، میتونید تو استراتژی شخصی خودتون ببرید، میتونید تو استراتژی آقای ایکس ببرید، بهتون کمک میکنه. تکنیکه. خب استراتژی نیست، استراتژی یک مبحث، یک چارچوبی داره، یه سری موارد رو باید تیک بزنی انجام بدی. این تکنیکیه که میتونی داخل اون چارچوبه قرار بدی، میتونی داخل اون فرموله قرار بدی که بهت کمک میکنه نقطه ورودت بهتر بشه، استاپ گذاریت بهتر بشه و تارگت خروجت، کجا از معامله خارج بشی، بهتر بشه، با کیفیت تر بشه. در نتیجه اینا بهت کمک میکنن که بتونی حسابت رو رشد بدی، بتونی به براینده سود برسی، حساب تو سود باشه، میتونی حساب رشد بدی. فرقی هم نداره تو کدوم بازار کار میکنی. من تخصصم بازار کریپتو، دارم کریپتو ترید میکنم، ولی تو فارکس هم میتونی اجرا کنی، محدودیت نداری چون تکنیکالیه.
و این 16 تا تکنیک چیزیه که خود من استفاده میکنم، یعنی چیزی نیست که بخوام بهتون بگم از فلان منبع کپی کردم یا پیش فلان استاد آموزش دیدم، فلان کتاب خوندم، فلان. این چیزیه که حالا خودم بلدم و دارم استفاده میکنم. یه سریاش ابزار، یه سریاش مربوط به پرایس اکشنه، هر چیزی یه سری تجربه شخصیه، مطالبی که خودم دارم استفاده میکنم و اگر خودم نتیجه نگرفته باشم بهتون ارائه نمیکنم، چون خودم استفاده کردم و نتیجه گرفتم میخوام به شما هم آموزش بدم. شاید براتون سوال پیش بیاد که آیا ما هم استفاده کنیم نتیجه میگیریم یا نه. تضمینی وجود نداره اینجا، ولی چون من نتیجه گرفتم ممکنه از 10 نفر 7 نفرم نتیجه بگیرن، 6 نفر نتیجه بگیرن، نه 5 نفر نتیجه بگیرن. همین برای من ارزش داره و میدونم که اگر طبق چیزی که بهتون میگم واقعا عمل کنید و اجرا کنید، این تکنیکا بهتون کمک میکنه و نتیجهش واقعا دیدنیه. دیگه تو سیگنالا و معاملات خود من دیدین بچه که قدیمی تر هستن و کانال سیگنال عمومی رو دارن، معاملات رو دیدن، چه وین ریتی چه ریواردایی داشتیم و چه عمل کردی داشتیم، دیگه مشخصه و شفافه که من دارم راجع به چی صحبت میکنم، از کجا به کجا اومدیم. پس این 16 تا تکنیک خیلی به دردتون میخوره و من سعی میکنم داخل 16 قسمت بذارمش، یعنی هر قسمت یه تکنیک باشه. یه قسمت احتمالا مقدمه داشته باشیم که راجع به ساختار بازار میخوام صحبت کنم، مطالبش رو نوشتم، ولی اینکه داخل یه پارت باشه یا 2 تا پارت نمیدونم، بستگی داره چقدر زمان ببره، ولی خب مبحث مهمیه. قبل اینکه اون 16 تا تکنیک رو من بهتون بگم باید این مبحث رو حتما بهتون بگم که بتونید نتیجه بهتری بگیرید. و این دوره EST بسیار بسیار کاربردیه، مطمئنم بچه‌هایی که قبلا آموزش دیدن هم از این دوره استقبال میکنن و خیلی بهشون کمک میکنه و منتظرم که وقتی دوره رو دیدین، یعنی هر جلسه رو دیدین، کامنت بذارین ببینم چقدر این دوره بهتون کمک کرده، چون واقعا به خاطر بازخوردهایی که از پیاماتون داخل دایرکت ها گرفتم متوجه شدم که شما اینو نیاز دارید. یعنی خیلی ها مشکل نقطه ورود دارن، خیلی ها مشکل تارگت گذاری دارن و خیلی ها مشکل حد ضرر دارن که حالا بلد نیستن درست حد ضرر بذارن، خیلی بزرگ میذارن یا خیلی کوچیک میذارن، زیاد استاپ میخورن، اصلا نمیدونن باید چی کار کنن. پس واجب بودین این میتونه یه دوره اصلا پیشرفته باشه، برای خیلی ها میتونه این دوره پیشرفته باشه، ولی من اصلا کاری به اسمش ندارم. این EST هم که گذاشتم مخفف نقطه ورود و حد ضرر و تارگتمونه، حد سودمونه و این بسیار بسیار کاربردیه. خیلی دوست داشتم وقتی که چنل یوتیوب رو دارم میزنم مطلبی بذارم که واقعا بهتون کمک کنه و با توجه به اینکه در نظر گرفتم که تمامی آموزش‌ها رو بیارم دیگه داخل یوتیوب بذارم که رایگان بتونید ببینید و به دستتون برسه، اینجا دیگه هر کسی بخواد ببینه داوطلب میاد میبینه، نیاز به تبلیغات نداره. یعنی کسی که واقعا دنبال تریده و واقعا دنبال این مطلب است میاد میبینه. تصمیم گرفتم که اینو اینجا بذارم و بتونید نهایت استفاده رو ببرید. مرسی که وقت میذارید، منو دنبال میکنید، حمایت میکنید، برای من خیلی با ارزشه و امیدوارم که این دوره، خیلی بهش ایمان دارم، یه معجزه‌ای داخل روند معامله گریتون داشته باشه که وقتی اون بالانس حساب رو نگاه میکنید، اون نمودار رشد حسابتون رو نگاه میکنید، واقعا لذت ببرید و بگید که بالاخره پیداش کردم، بالاخره فهمیدم داستان چیه. هدف من اینه و بریم جلو ببینیم چی کار میکنیم. این قسمت مقدمه بود، دوست داشتم اینا رو بهتون بگم، دوره رو بهتون معرفی کنم. توی کامنت هم بنویسید برای من که چقدر این دوره فکر میکنید باب دلتون باشه، هنوز که ندیدید و فکر میکنید چقدر بهتون کمک کنه. حتما برای من کامنت بذارید، لایک و کامنت و سابسکرایب هم یادتون نره. به شدت به حمایتتون نیاز دارم که این مطالب رو تعداد افراد بیشتری ببینن. داستان درآمد از یوتیوب و اینا رو بذارید کنار، واقعا این مطالب رو دوست دارم تعداد بیشتری ببینن، چون واقعا ارزشمنده. کلی ضرر و تایم پشت این مطالب هست که به دستتون داره میرسه. تجربه 3-4 سال
معامله‌گری منه و دوبار لیکوید شدنی که از صفر شروع کردم و دیگه داستانه که تا حدودی بچه قدیمی منو میشناسه. مرسی که همراه من بودید. منتظر قسمت اول دوره EST باشید.